شرکت اینورکن دوربین جدیدی را تولید کرده است که میتواند چیزهایی را که قبلا توسط چشم انسان قابل مشاهده نبوده دیده و نشان دهد. در واقع میتواند آلودگی هوا را ببیند. ترسی، این اولین باریه که دوربین اونا میتونه آلودگی هوا رو درست در اون لحظه‌ای که اتفاق میفته ببینه. توسط یک مرد توی تگزاس ساخته شده به وسیله شرکت فیلیر که شرکتیه که تصاویر ماورابنفش تا دورترین فاصله ها مشخص میکنه اصلاح شده. به نظر میرسه این روش در شناسایی آلودگی هوا روشی نوین باشه که بتونیم آلودگی هوا رو متوقف وقتی کنیم. اندرسون پمپ بنزین رو از طرف DEQ بازرسی میکنه به یک منبع زیرزمینی میرسه. مثل همیشه در رو باز میکنه، هیچ چیز عجیب به نظر نمیرسه تا زمانی که اونو با دوربینی متفاوت نگاه میکنه. شناساگر گاز چیزی رو به ما نشون میده که قبلا دیده نمیشد. ابر سیاهی در اطراف وجود داره. این ابرها میتونن ما رو احاطه کنن و همینطور کسایی که نزدیک جایگاه گازن. من شخصا در مورد این قضیه نگرانم. آلودگی نامرئی بسیار شایع شده. فقط بخارا رو نشون میده. هیچ راهی وجود نداره که بفهمیم حجم و مقدارش چقدره. اما امروزه وضع تغییر کرده است. سیستم فیلم رو ویلسون ویل یک دوربین جدید داره که شناساگر گاز داخل این دوربین یک پمپ کرایوژنیک با درجه حرارت زیر نقطه انجماد قرار گرفته. توی کدوم قسمت دوربین شناساگر در دمای منفی 324 درجه فارنهایت نصب شده است؟ شناسایی آن بسیار جزئی است، به طوری که می توانید هیدروکربن هایی که برای چشم غیر مسلح قابل دیدن نیستند را ببینید. ارزیاب های فیلیر دوربین را برای اثبات به چند ایستگاه گاز میبرند. شناساگر گازها ابرها و فیوم هایی را میبینند که دور نازل سوخت را در بر گرفته. این شیوه میتوان در سوختگیری های قدیمی دیده شود. فیوم ها بیرون میآیند. من این فیوم های گازو که دارن موقع سوختگیری بیرون میان میبینم. قابل مشاهده است. آره منم بوشو حس میکنم. راننده ها با دیدن این فیلم واقعا شوکه میشن. وای به حال این سوختگیری ها. خدایا این شگفت انگیزه. خوشبختانه ماشین های جدید فیوم ها رو میگیرن. ما با ماشین های جدید سوختگیری کردیم. متوجه شدیم هیچ فیومی مشاهده نشد. فکر میکنم مطابق با کارمون تو طول روز به نظر میرسه که دوربین درست کار میکنه و فیوم ها قابل مشاهده اند. در پمپ بنزین پورتلند از تعدادی متخصص دپارتمان کیفیت زیست محیطی دعوت کردیم که خودشان نگاهی بیاندازند به عملکرد این دوربین. آنها شگفت زده شدند وقتی در مخزن باز میشود. این دوربین در پیدا کردن نشیهای گاز در خط تولید لوله های گاز و کارخانه های مواد شیمیایی تحولی عجیب ایجاد کرده است و کاملا کارآمد است. کارشناسان با پرواز بر روی کارخانجات شیمیایی میتوانند از آن استفاده بهینه کنند. ما امروزه میتونیم چیزایی رو ببینیم که قبلا هرگز نمیتونستیم ببینیم و این بزرگی نشتی ها که وقتی با چشم دیده میشه میتونه چشم اندازی جدید برامون ایجاد کنه که آلودگی محیط زیست چجوری به وجود اومده و ما میتونیم اونو کنترل کنیم. دوربین فیلیر بر فراز بنادر پروگرام آلمان هیچ نشی رو مشاهده نمیکنه. اندرسون میگه که در طول بازرسی برای محافظت از خودش میترسیده چشمشو باز کنه. شرکت های مطرح شناساگر گاز را به منظور پیشگیری خریداری کردند و بازرسان EPA و دولتی از آن برای یافتن گاز استفاده میکنند. با وجود $75,000 قیمت این دوربین به نظر میرسه که نشه این هزینه رو تأمین کرد. اما چون هیچ کس نمیخواد مواد شیمیایی با ارزش، گازهای طبیعی یا سایر محصولاتش رو از دست بده، با خرید آن میتونه یه صرفه‌جویی اقتصادی بلند مدت برای پیشگیری از آلودگی محیط زیست و حفظ محصولاتش انجام بده.